KBTSP. این دکتری که من میرم یه روش خاص خودشو داره. 2-3 تا روش جدید اومده که یه کاری میکنن که اینا خود به خود پر میشه و منافذ پوست بسته میشه. احساس میکنم صورتم پوستم یکمی حتی زبر شده. اینجوری کوئسچن باکس گذاشته بودم. واو، یه عالمه سوال اومده. 일부러 뭐 요리 못한 척 지금 컨셉 잡는 거야? 진짜 이상하네. سلام بچه‌ها، یادتونه که چند وقت پیش ویدیو گذاشتم و با هم دیگه صحبت کردیم. اونجا بهتون گفتم دیگه از این ولاگای خونه کار کردن نداریم، به خاطر اینکه دیگه شرکت ما اجازه نمیده ما دور کاری کنیم و هر روز من میرم سر کار. بله، یک اتفاق خیلی خوب، ببخشید نمیشه گفت خوب، به خاطر که عذاب الهی اتفاق افتاد و یه طوفانه که اومده به کره و به خاطر این طوفان به ما گفتن که 2-3 روز دور کاری کنید. اما بدبخت یونسه و بر سر کار، چون شرکت ما یک شرکتی که نسبتاً حالا خیلی به برنامه‌نویساش اهمیت میده، فقط به ماها یعنی برنامه‌نویسا گفته که میتونید دور کاری کنید. اما یونسه برنامه‌نویس نیست و یونسه داخل تیم بیزینس شرکت کار میکنه، یه تیمیه که خیلی کارش مهمه، برای همین که اصلا بهش اجازه نمیدن دور کاری کنه و بنده خدا تو این بارون تو این طوفان رفته سر کار. اگر توجه کرده باشید من 2 تا تغییر کردم. یکی این که موهامو کوتاه کردم، خیلی کم، به خاطر اینکه خیلی پایینش بد حالت بود. و دومین تغییرم هم لپام میبینید که صورتی قرمز شده به خاطر اینه که من یک چیز پوستی رفتم انجام دادم، حالا نمیشه بهش گفت لیزر، یک حالا کار پوستی، چون چند ماه بیشتر تا عروسی نمونده و منم روی لپام خیلی جای جوش دارم، بیشترم به صورت چاله های فرو رفته است و منافذ صورتم آخر قسمت لپام خیلی بازه، به خاطر اینکه قبلا من کلی صورتم پر جوش بود، یعنی نمیدونید جوشای چرکی از این گنده ها هستا که تو دوران نوجوانی آدم میزنن، از اونا با کلی مراقبت پوستی و اینا من جوشامو از بین بردم. فقط هم 2 ماه من رو راکوتان خوردم و همون 2 ماه برام تاثیر داشت، احساس میکنم. کامل قطع نشد جوشام بعد از راکوتان، چون ترسیدم بخورم. 2 ماه بیشتر نخوردم. بعد از اون خیلی مراقبت پوستی انجام دادم که جوشام کلا از بین رفت. کلی رژیم غذایی گرفتم و اینا که به نظرم رژیم غذایی بیشتر تاثیر داشت برای جوشام. و خلاصه بهتون بگم که حالا کاری که من انجام دادم چیه. من میخوام که این چاله های پوستم و منافذ بازو از بین ببرم. برای همین جدیدن داخل کره یک 2-3 تا روش جدید اومده که یه کاری میکنن که اینا خود به خود پر میشه و منافذ پوست بسته میشه. حالا چجوری؟ این دکتری که من میرم یه روش خاص خودشو داره و از 2-3 تا روش با همدیگه استفاده میکنه. میاد اول پاکسازی میکنه، تمام چربیایی که توی منافذ باز پوست رو خارج میکنه با دستگاه. بعد حالت مکشی داشت وقت من رفتم، کلا چون میترسیدم چشام بسته بودم، دراز کشیده بودم، یعنی هیچی ندیدم، فقط این چیزایی که میگم بر اساس حس کردم بود، چون شنیده بودم خیلی درد داره. بعد از اینکه این چربی رو درآوردن یه سری کرم بی‌حسی کامل خیلی زیاد زدن روی صورتم. بعد از فکر کنم نیم ساعت بود، تقریبا داشت خوابم میرفت دیگه، که این کرما رو برداشت پرستاره. بعد دیگه رفتم تو اتاق اصلی منتظر دکتر. بعد دکتر که اومد اول با یه دستگاهی، احساس کردم با دستگاه بود، یعنی خودش نبود، با دستگاه روی لپام که داخل سوزن داشت کلاژن رو تزریق کرد داخل زیر پوستم، یه لایه زیر پوست. شاید بگم نزدیک 50 تا این ور زد، 50 تا این ور زد. بعد
فکر کنید سوراخ. بعد چون کرم بیاسی زده بودم خیلی زیاد در نشد ولی احساس میکردم. بعد حالا گفت سرنج رو بده. با سرنج حالا یه قسمته که حالا باید یه کمی عمیق‌تر میزد و با سرنج زد دیگه. حالا فکر کنم نزدیک به 50 تایی هم خودش با دست اینجوری زد داخل قسمت‌های صورتم، ولی اون سرنج خیلی درد داشت، خیلی اینجوری میشدم دیگه. بعد از اون حالا با یه دستگاه دیگه که اونم سوزن داشت، زخمایی خیلی میکروسکوپی، میگفت زیر لایه پوست، حالا میکرودلینگ فکر کنم تو ایران میگن، فکر کنم اون نیست، یه چیز دیگه است، یه چیز آپگرید شده تره، چون میکرودلینگ فکر کنم نمیدونم اسمش چیه، اون بیشتر روی سطحی پوسته. اما چیزی که من میگم همونطور که میبینید من الان پوستم یه کمی فقط صورتیه، خب به خاطر اینکه از زیر پوست این زخم ایجاد شد نه از روی پوست. این دستگاهه سوزن خیلی ریز داره و زیر پوست و لایه رو همه رو زخم میکنه و این زخمه و کلاژن ترکیبش باعث میشه که بخواد پوست جدید درست بشه، اما مثل قبل نباشه که مثلا چاله ایجاد بشه، بیشتر سعی میکنه که چاله ها رو پر کنه و منافذ پوست بسته بشه. این باعث میشه که پوست آدم صاف و صافتر بشه. حالا من 3 جلسه اینو گرفتم. اول جلسه‌مو 2 روز پیش رفتم، هنوز میبینید قرمزه، روز اول خیلی قرمزتر بود. برای 3 روز دارو بهم داده، کرم از اینا که چیز میکنن، این کرمی که بهم داده برای بازسازی پوسته و 2 تا کرم هم خودش درست کرده بهم داده برای قرمزی پوسته، اینم برای مرطوب کننده پوسته و اینا رو گفته تا 3 روز استفاده کن. اون کرم اولی که بهتون شدم اون رو 1 هفته گفته استفاده کن و ماه دیگه بیاد، یعنی هر 1 ماه باید این رو انجام بدم. بعد از این 3 بار حالا دیگه مراسم عروسیمه، بعد از عروسی گفت دوباره بیا ببینم که چقدر حالا تاثیر برات گذاشته، آیا لازم که باز انجام بدی یا نه. آدم به خاطر یه جوش باید ببینید چقدر درد باید بکشن. کلیزری هست که من استفاده میکنم، چون پی‌اچش خیلی پایینه، الان که پوستم حساسه خیلی خوبه، زیاد کف نمیکنه. یه قسمت بینیمو لیزر نزدم، لیزر کنم سوزنا نزدم، برای همین از فوم قوی تر استفاده میکنم چون بینی خیلی چربه. به خاطر اینکه پوستم حساس شده دکتر بهم گفت حتی تونرم استفاده نکن. اول از همه از این کرم استفاده میکنم که برای بازسازی هست. احساس میکنم صورتم پوستم یکمی حتی زبر شده به خاطر سوزنایی که زده. اینجوری به حالت ضربه‌ای میزنن که کرم جذب پوستم باشه. این کرم آخری این زرده که بهم داده احساس میکنم بیشتر مرطوب کننده باشه، یه حالت مثل بازلین داره تقریبا. چون این کرم ها رو خیلی باید بزنم احساس میکنم تو دوربین هی صورتم چرب به نظر بیاد. دیگه باید تحمل کنید. بیشتر ویدیوهای من فیلتر اسکین سافت مال خود دوربین روش هست، برای همین خیلی بهم میگن که چقدر پوست صافه اینا. در واقع پوست منم خب مثل همه دخترها یه بار دوره داشته که جوش پر از جوش شده و اونقدرام صاف نیست که حالا توی دوربین به نظر میاد یا توی عکس‌ها هست، اما همه تلاشمو دارم میکنم که پوستمو روز به روز بهتر کنم. خیلی گشنم، بریم شام بخوریم. شام چیه خدا؟ بریم نهار بخوریم.
بچه‌ها نهار من آماده شد. حالا یه توضیح براتون بدم که این چیه. کلاً یه غذای ترکیبی ساختگی خودمه. این کالیفلاور رایسه که میشه همون فکر کنم گل کلم از این سفیدا. بعد به جای برنج میخورم. اینم ماهی سلمونه که با ادویه مخصوص استیک اونو سرخش کردم با روغن زیتون. این که کنارش میبینی یه نوع قارچه که اینم سرخ شده. اینم که خودم میدونی خیارشوره. این هم چیز جالب ایتالیایی فکر کنم که از این فلفلای گیلاسی هست بهش میگن چری پپر. از اونا داخلش اومدن چیز گذاشتن، کریم چیز، و به صورت حالا پیکل یه داخل یه موادی گذاشتن. خیلی خوشمزه است، هم تنده هم ترشه هم شیرینه، کلا همه مزه رو داخل خودش داره. خیلی خوشمزه است. تازه صاف کردم، برای همینه که اینجوری دقیقا چسبیده رو سرم. یه هفته 2 هفته بعد بگذره که عادی بشه، چون کامل از ریشه صاف میکنن اینجوری میخوابه. بعد که یه هفته بگذره یه کمی ریشه ها بلند میشه، قشنگ خوب وایسه دیگه. من توی اینستاگرام از بچه ها سوال بپرسن، از این کوشن باکس ها گذاشتم. حالا میخوام بهشون جواب بدم، میخوام با استوری بهشون جواب بدم، یعنی صحبت کنم. گفتم که حالا این سوالا برای شما هم خوبه بدونید. حالا یه سریاشو همینطوری که میخوام بهشون جواب بدم گفتم تو بلاگم بگیرم براتون. اینجوری کوشن باکس گذاشته بودم. واو، یه عالمه سوال اومده. به خاطر اینکه من جدیدن احساس میکنم خیلی یهویی فالوورای اینستاگرام رفت بالا و خیلی جدید اومدن تو پیجم و در مورد من هیچ نمیدونن و هی دارن کامنت میذارن و سوال میپرسن و کسی هم نیست بهشون جواب بده. بعد دیگه گفتم یه دونه از این کوشن باکس ها بذارم خودم به سوالاشون جواب بدم. بذار از همون سوالای اصلی شروع کنم. نوشته چطوری رفتی کره؟ به نظر از سن 15 سال باید چه کاری انجام بدی برای رفتن حالا به کره؟ اینو جواب بدم. فیلتر خوبم بذارم. یه فیلتر خوب نیست. داخل هایلایت اگه ببینی من توضیح دادم که از طریق بورسیه KGSB اومدم کره و از 15 سالگی اگه بخوایم بیاین کره به نظر من چقدر بد جواب میدم. اول اینکه من در سن 19 سالگی اومدم کره بعد از اینکه دیپلم گرفتم و من از طریق بورس KGSB اومدم، یعنی زودترین راهی که میتونین باش مهاجرت کنین بیاین کره بورس KGSB هست. KGSB من بعد از اینکه دیپلم گرفتم از طریق KGSB اومدم کره. از سن 15 سالگی خب فقط میتونید معدلتون رو خوب کنید برای اینکه اگر بخواین KGSB بگیرید. این خیلی خوب جواب داد. عزیزم من اینه که اهل ایرانم و یکی از آرزوام اینه که بیام کره خونه بخرم. به نظر شدنیه یا نه؟ با گرفتن خونه واسه خود کره‌ایام خیلی سخته، با اینکه من و یونس دوتامون درآمدمون خیلی بالاست نسبت به حالا خود کره‌ایام. حتی با وجودی که ما پشتیبانی خانواده یونس هم یکم داریم، بازم خریدن خونه الان برامون سخته. شاید مثلا یه چند سال آینده امکان پذیر باشه، اما خیلی سخته گرفتن خونه، مخصوصا تو سئول که اصلا نمیشه فکرشو کرد. فکر کنین خونه ها قیمتش بین 10 میلیون دلار به بالاست تقریبا. فکر کنم خونه های سئول 10 میلیون میشه، حساب کن شیبوک میشه 1 میلیون دلار. خدا آره از 1 میلیون دلار به بالاست. گرفتن خونه حتی واسه خود کره‌ایام خیلی خیلی سخته، چون مخصوصا توی سئول خیلی خونه ها گرونه. اما توی شهرهای کوچیک‌تر اگه بخواین شاید شدنی باشه، اما با توجه به اینکه خارجی هسته خیلی سخته. این نوشته که دوست دارم از ایران مهاجرت کنم ولی از تنها بودن اونجا میترسم. تو نترسیدی؟
میخوام بهش بگم که بالاخره تو همون ایرانم که باشی به سنی که برسی بالاخره تنها میشی. من مثلا فکر کردم گفتم که خب من به بچم به آیندم فکر کنم، به آینده بچه آیندم فکر کنم، مثلا زندگی بهتر براش بسازم و برای خودم 80 سال آیندم رو دوست دارم با داخل محیط که دوست دارم زندگی کنم. برای همین بود که کلا ترسام گذاشتم کنار و هر جا بره آدم میتونه دوست پیدا کنه. بستگی داره که بتونی راحت با آدم ها ارتباط برقرار کنی، راهش رو یاد بگیری. من دیگه برم زنگ بزنم یونسه ببینم شام چی میخوره، براش شام آماده کنم. خونه داری؟ زن خونه دار. بارون رو ببینید، هی داره شدید و شدیدتر میشه. میگن فردا که باد شدید میخواد بیاد، طوفان. واو. الان دوباره گاگنا و آب میبره. گاگنا سیستم این آبیش جوبش خیلی قدیمیه، خیلی زود پر میشه. اون دفعه دریاچه شده بود گاگنا. منوی امشب اموگ تنگه. اموگ یه نوع فیش کیکه با یه سری گیاه و اینا، با قارچ و اینا میذارن میپزه. خیلی خوشمزه است، سوپه تقریبا. واسا 여기 왔어? 나 비라고 찍고 있어. 자기 얼굴 표정. 오, 메리야. 왜? 여기 냉동에 한건 뭐야? 응, 아니야, 냉장. 그거 다 버려. 그거 먹는 버려야 거 아니야? 돼? 먹는 거 아니야. 다 버려야 돼. 나 버려야 깜빡했다. 안 넣었지? 안 넣었어 아직. 그거 다 버려 다. 네, 버려야 되는데 이거. 멀쩡해 보이는데? 이게 멀쩡해 보인다고 이렇게 다 곰팡이 폈는데 뭐야? 진짜 진심으로 그렇게 생긴 거 아니지? 아니 진짜로. 이게? 먹었어. 다 썩었는데? 넣어줄까? 아니 벌써 안 넣어도 돼. 그거 자를 필요도 없어. 그리고 그거는. 그래 넣어. 그래 넣으면 돼. 뭘 보낸 거야? 대파도 넣지. 대파는 안 썰어도 돼. 그런 거 다 안 썰어도 돼. 이거 그냥 넣어? 다 썰 필요가 없어. 지금 도마스는 양파도 넣어도 돼? 양파는 굳이 안 넣어도 돼. 약간 어제 남은 거. 그거는 그냥 채 썰어서 있는데 그거 굳이 넣으면 그거 완전 구름 탁해. 일부러 뭐 요리 못하는 척 지금 컨셉 잡는 거야? 진짜 이상하네. 아니야. 컨셉 아니야 진짜. 뭘 컨셉이야. 네, 컨셉이잖아. 그 정도로 모르지 않잖아. 아니 몰라. 칸 넣어도 되지. 우리 아빠는 덮밥에다가 파프리카를 심어놨는데. 몸을 짓하고 몸을 짓하고. 아버지한테 내가 불러. 몸을 좋은 거 다 넣어야지. براتون توضیح بدم، این که سلمون هست به صورت سوشی آماده کردم خام، و اینم مندو و یه نمونه شبیه مندو این که یه نوع رشته است دورش کیم زدن، بهش میگن کیماری، و اینا رو من گذاشتم تو ایرفرایر یه کمی سرخ شده، و اینم اون سوپ فیش کیک که بهتون گفتم. داخل خیلی از سریال کره دیدی نیستی میزنن به سیخ میخورن توی خیابون، این همونه. اینم از شام ما. یابا 밥 먹자.